ای درویش، اصل ظهور بهشت و جریان انهار آن، اصل ظهور بهشت و جریان انهار آن اخلاق حمیده و صفات پسندیده توست. هر صفتی به صورتی ظاهر شود که موجب لذت جاویدی گردد. و حکیم الهی از این معنی خبر می دهد آنجا که می فرماید فعل تو تخم دوزخ است و بهشت، خواجه تا در نهاد خیش چه کشت. خب در مورد قبلی بحث کرد راجع به جنت و بهشت، انواع جنات، انواع بهشت صحبت کردیم و در اونجا بحث شد که این بهشتی و جهنمی که هست همه نتیجه اعمال خود انسان است و قبلا هم عرض شد که خداوند نمی آید تا آتشی بیفروزد و اشخاص رو در آن آتش بسوزاند، یا بیاید و یک باقی بهشتی رو فراهم کند و انسانها رو در آنجا متنعم کند، بلکه این نتیجه اعمال خود انسان هاست و نتیجه کردار آنهاست که موجب می شود آنان دوزخی باشند یا بهشتی باشند. و آنچه که انسان ها را به این سمت می کشاند همین اعمال خود انسان است. هر عملی که انسان انجام می دهد اگر خوب باشد نتیجه اش در جهان دیگر خوبی و بهشت و نعمت و راحت است، و هر کاری که انسان اینجا انجام دهد و خلاف مسیر طبیعت و مسیر الهی باشد که انسان برای آن آفریده شده است و مسیر الهی که خداوند برای این جهان مقرر کرده است، در آن صورت او به دوزخ خواهد رفت و هر آنچه که خود او آماده کرده است، ممهد ساخته است و تمهیدات لازم برای انجام آن رو به دست داده است، این شخص همان را که عمل می کند خواهد دید. و هیچ در اینجا مسئله ظلم و جور و اینها نیست، چون که طبیعی است که انسان اگر خود ما اگر باشیم و اگر ببینیم که مثلا به یک کسی چندین دستور بدهیم که این کار را نکن، این کار را نکن، اگر چنان کردی چنین خواهد شد، اگر چنان باشد چنین عذابهایی رو بر تو فراهم خواهیم کرد، و بعد که خودمان میبینیم که اون گوش نکرد به حرف ما و آمد و آن کار ناشایست رو انجام داد، معمولا دل ما نمی آید آن وعیدی که داده ایم و آن وعده عذابی که داده ایم در مورد او اجرا کنیم. چگونه ممکن است که خداوند چنین کند و خداوند بیاید و بنده خود رو که دوست می‌دارد او رو شکنجه کند؟ و این رو از طرف دشمنان دین و از طرف خصمان مذهب این مطرح شده است. میگویند این چگونه هست که در یک طرف میگویید که خداوند رحمان است و رحیم است و بسیار مهربان است، اما همین خدای مهربان میآید و همان بنده‌ای که نسبت به او مهربان بود رو در آتش دوزخ می‌سوزاند. خب این چگونه با هم مناسب در می‌آید؟ این مناسبتی ندارد. بحث ما این است که آنچه که در این مسائل مطرح می‌شود این است که خداوند یک قانونمندی‌هایی رو برای این کار در نظر گرفته است و قبلا هم راجع به قانون این قانونمندی‌ها در همین جلسات بحث کردیم که خداوند قانونی رو معین کرده است، قانونهایی رو مقرر فرموده است و به ما آگاهی داده است، پیامبران رو فرستاده است تا اینکه ما از آن قانونها آگاهی پیدا کنیم. حال اگر کسی آمد و خلاف این قوانین کاری انجام داد، خود هرچه بر سر خود می آید خود مسئول است، وگرنه خداوند هیچ وقت کسی رو ناراحت نمی کند، بدی کسی را نمی خواهد، خداوند نمی خواهد هرگز کسی را شکنجه کند و اذیت کند. مثال این رو به عنوان نمونه چند مثال رو می زنم خدمتتون. خداوند فرمود که اگر شما مثلا این زهر رو بخورید شما خواهید مرد. یک قانونه، یک قاعده کلی است که اگر انسان زهری رو بردارد و
با شرایط خاصش بخورد خواهد مرد. این رو هم به اطلاع آن شخص میرساند. حال این شخص میگوید که خب توجهی نمی کند به این کار و میگوید که من این زهر رو خواهم خورد. وقتی این زهر رو خورد و مرد، بعد میآید و یقه آن زهر را میگیرد یا یقه کسی که گفت این را نخور میگیرد که چرا من این را خوردم. خب این تقصیر خود شما بوده، به شما تذکر داده شد که اگر چنین کنید چنین خواهد شد، بنابراین شما چرا رفتیم رو خوردیم. یا مثلا مثالی مثلا برای جاذبه زمین بگن که خب زمین جاذبه دارد، شما اگر از ساختمان 30 طبقه خودت رو پایین بیندازی یا از بالای یک کوه بلند خود رو پرت کنی خواهی مرد. این قانون است، این قانون ربطی به قول معروف چیزهای دیگر ندارد، حتی ربطی به این ندارد که آیا آن قانون در وهله خاص اجرا شود یا نشود. حال کسی می آید و خود رو از بالای آن بلندی پرتاب می کند به سمت پایین و می میرد، یا مثلا تا آخر عمرش قطع نخا می شود. حال این شخص هی بیاید و بگوید که آقا شما مقصر شما هستید، شما بودید که باعث شد، این مقصر جاذبه بود که اگر این جاذبه نبود من معلقی می ماندم و مشکلی هم برای من پیش نمی آمد. همه قانونمندی هایی که در جهان است چنین است. خداوند میگوید که خب باید شما مثلا در حد معقول غذا بخورید. کسی نمیخورد، خب طبیعتاً دچار آسیب‌های فراوان خواهد شد. گفتند از خود مراقبت بکنید، مثلا از درندگان پرهیز کنید. یک کسی گوش نمی‌کند و نهایتاً به دست درندگان دریده می‌شود. یا همه این اموری که در این جهان است. در این جهان ماده پر از این اموری است که ما هر لحظه شاهد آن هستیم. وقتی که مثلا کسی مریضی شدیدی دارد به او تجویز میکنن این دارو رو بخور، خب وقتی نمیخورد، وقتی خود با خواسته خود علیه خود اقدام میکند چه میتوان کرد؟ ما در حقوق یک قاعده جالبی داریم که غالبا میدانید، این رو بهش میگن قاعده اقدام. قاعده اقدام قاعده ایست که میگن هر کس که علیه خود اقدام میکرد مسئولش خودشه. یعنی ما نمیتوانیم کسی رو که اقدام علیه خود کرد کس دیگری رو مسئول آن قلم داد کنیم. کسی آمد خودش را کشت، ما نمیتوانیم کس دیگری رو به عنوان قاتل او معرفی کنیم، چون او بر اساس قاعده اقدام علیه خود اقدام کرده است. کسی آمد اموالش را در چاه ریخت، خب فردا نمیتواند بیاید مثلا به قاضی بگوید که این اموال من رو باید بدهید. میگویند چون شما بر اساس قاعده اقدام علیه خود کرده اید. اگر کس دیگری اقدام علیه شما می کرد، البته او معاقب بود و به دنبال مجازات او بودیم. کسی می آمد و کارت به شکم شما می زد، خب آن وقت بود که قاضی باید رسیدگی کند و اون مجرم رو به سزای اعمالش برساند. اما وقتی خود شخص عاملا و عاقلا بیاد این کار رو انجام بدهد و خود کاردی به شکم خود بزند، این چه ربطی دارد به کس دیگری؟ میگویند بر اساس قاعده اقدام چون او علیه خود اقدام کرده است فقط خودش مسئول است. اگر عقلی داشته است که خب خودش مسئول است، اگر هم نداشته باز هم خود مسئول است و خداوند شاهد این است. و چون قانونمندی های جهان رو خداوند حتمی قرار داده، قانونمندی های علمی، قانونمندی هایی که در این جهان هست، این همه علوم این قانونمندی ها رو برای ما بررسی کردن و بازگویی کردن. علم ریاضیات قانونمندی های عددی این جهان رو به ما یاد میدهد و نشان میدهد. یا مثلا علم فلسفه قانونمندی های هستی و وجودی این جهان رو به ما نشان میدهد و به ما یاد میدهد. علم فیزیک قانونمندی های حرکتی این جهان رو به ما یاد میدهد. علم هندسه قانونمندی های اشکالی که در این جهان هست رو به ما گوش زد میکند و به ما یاد میدهد. یعنی هر کدام از اینها، علم زیست شناسی همچنین مربوط به قانونمندی های زیستی و حیاتی است. علم روانشناسی مربوط به قاعده مندی های روانشناسانه هست.
و علوم اجتماعی، قواعد اجتماعی رو برای ما بیان میکنه. اصلا همین علومی که ما با آنها سر و کار داریم و همه شما فرهیختگان عزیز حتما در قسمتی از این علوم متخصص هستید، خب همه اینها کارشان این است که قانونمندی هایی رو که در هر رشته مربوط به خود هست بیان میکنند. علم شریعت هم میآید قانونمندی های شریعت رو به ما میگوید که توسط انبیا و اولیا و اوصیا به ما بیان میشود. آنها آمدن گفتند اگر در این جهان غیبت بکنی در آن جهان آتشی سراغ تو خواهد آمد. نتیجه عینی و نتیجه عملی آن غیبت تو که موجب شده از دل کسی بسوزد، آن سوزش به شکل دیگری در عالم ملکوت جواب خواهد پیدا کرد، به شکل دیگری خود را نشان خواهد داد. اگر در این جهان تو کسی رو به ناحق کشتی و از بین بردی، در آن جهان به شکل دیگری این خودش رو نشان خواهد داد. همچنان که اگر یک حرکتی انجام می دهیم، در علم فیزیک حرکتی انجام می شود، نتایج آن قابل پیش بینی و قابل پیشگویی است که اگر جسمی با این شتاب و با این جهت و با این شرایط حرکت کند نهایتاً چه خواهد شد. اگر این دو جسمی که می آیند روبروی هم هستند، در هم جهت هستند و خلاف جهت هم هستند، اگر با شتاب معین با شرایط معین بیایند، این دو جسم با هم برخورد خواهند کرد. این یک امر طبیعی است، این یک قانونمندی کلی است. اگر ما سه تا ماده فلان رو با سه ماده دیگر مخلوط کنیم، اینها ترکیبات شیمیایی ارائه خواهند داد و ترکیبات شیمیاییشون باعث خواهد شد که این ماده مثلا مهلک باشد. یا چند ماده رو اگر جمع کنیم با این شرایط خاص، این ممکن است تبدیل به انفجار شود و ممکن است آن شیمیدان و دفترش را به طور کلی منفجر کند. خب اینها یک مسائل قانونمندی بسیار ساده است که اکنون با پیشرفت علوم ما به اینها رو درک می‌کنیم و به اینها می‌توانیم برسیم. از این جهت است که همین قانونمندی‌ها در مورد دیانت و دین هست، همین قانونمندی‌ها در مورد اشخاص هست، همین قانونمندی‌ها در مورد زندگی بعد و جهان‌های دیگر و جهان‌های خاصی که از آن سخن رفته است وجود دارد. از این جهت است که هم بهشت و هم جهنم همه پاسخ آن چیزی است که ما در این جهان می‌دهیم به محرک‌ها، پاسخی است که به همه آنچه که در این جهان است به چیزهای دیگر می‌دهیم. و هیچ کس در این عالم مقصر نیست و هیچ کس تقصیری ندارد که ما بخواهیم بیان کنیم که خداوند باعث شد که این اتفاق فلانجا بیفتد، خداوند باعث شد که مثلا این شخص در دوزخ بسوزد. نه، آن شخصی که در دوزخ می سوزد چون قانونمندی هایی که بوده است رعایت نکرده است، طبیعتا مانند کسی که خنجر بر شکم خود می زند، او هم خنجر بر بخت خود و بر آسایش و آرامش خود زده است و خود رو از بهشت دور کرده است. از این جهت است که همه این قانونمندی هایی که در جهان است، همه این قانون هایی که در جهان نهاده شده است و همه البته توسط خداوند اینها نهاده شده است، ولی خداوند نمی آید به خاطر چند کس که فارغ از این قوانین هستند مثلا جاذبه خود رو متوقف کند و قانون جاذبه رو به خاطر اینکه کسی هوس کرده است که از بلندی بپرد، او این جاذبه رو در آنجا مثلا از بین ببرد و اجازه ندهد که چنین باشد. بلکه مسئله این است که همه این قانونمندی ها، همه این روشمندی هایی که وجود دارد در این قانون ها به طور کلی در جهان ساری و جاری هست. حال کسی میخواهد بداند یا نداند، میخواهد عمل کند به دانسته های خود یا عمل نکند. بحث اینجا همین است. می‌فرماید این بهشتی که می‌گوییم این صورت بهشت است. بهشتی که در قرآن هست، دوزخی که در قرآن، اینها صورت آن چیزی است که می‌بینیم. اما اصل ظهور بهشت و جریان انهار آن، این که در بهشت تجریمن تحت جنات تجریمن تحت الانهار که نهرها جاری هستند، این نهرها چیستند و
ما میبایست که از آن حالت ساده انگارانه فراتر برویم و به یک درک عمیق و پرمحتوا برسیم. میگه ظهور بهشت و ظاهر شدن بهشت و نهرهایی که در زیر آن جاریست اخلاق حمیده و صفات پسندیده توست. خلقهای حمیده پسندیده و نیکوی تو و صفتهاییست که پسندیده هست و در تو به وجود آمده است. شما در این جهان داری به دیگران کمک میکنی. خب این قانونمندیه، هر کس به کسی کمک کند تمامی عالم جمع میشود تا به او کمک کند. این یک اصل است. تو نیکی میکن و در دجله انداز که ایزد در بیابانت دهد باز. مشهور است که خلیفه بغداد گویا هارون الرشید بوده است که یکی از ملازمان او که بسیار دوستش می‌داشته است یک روز در حال یک شناگرانی آمده بودند، به همراهان شاه شناگری می‌آموختند. ناگهان این هم می‌رود که شنا بلد نبوده است، این هم می‌رود و وارد آن دجله می‌شود، در قسمت کم عمقش می‌رود که آنجا شنا کند. ناگهان آب می‌آید و او را می‌برد، تا اینکه بعد از در جاهای دورتر یک شکاف سنگی پیدا می کند و به زور خود را به آنجا می کشاند و آنجا می ماند. هیچ چیزی نیست جز آب و نزدیک است که بمیرد. ناگهان در حالی که به آن دجله و در آن قسمت نگاه می کرده است می بیند که یک سبد مانندی است، یک سله مانندی است که رویش یک قرص نان است و رویش نوشته اسم عبدالعزیز گویا بوده یا هر اسم دیگری. این رو میبیند و میبیند که آن کسی این نان رو ساخته است و درون آن و روی آن نام خود رو نوشته است. برمیدارد میخورد و فردا هم دوباره نگاه میکند، با یک چوبی با چیزی میکشاند و دوباره میخورد. این دو هفته گویا یا مثلا یک هفته دو هفته جریان متمادی طول میکشد تا اینکه این هر روز این نان رو میخورد آنجا. بعد یکی از ملاحانی که از آنجا رد میشده است ناگهان از آنجا میرفته، این داد و بیداد میکند، کشف میکند، میآورد و او رو به دربار خلیفه میرساند. میگویند که کیست کیست؟ میگوید این تا حالا حتی مرده است، برای او عذاب برگزار میکنن. میگویند که نه نمرده است. از او سوال میپرسن، میگه که من هر روز یک قرص نان رو میآمد و رویش نام این نام بود. خلیفه میگوید که برید این نام رو پیدا کنید ببینیم کیه. میرون میبینن که یک کسی است که سبد بافی است و هر روز این کارو میکنه. میگه تو چرا این کارو میکردی؟ میگه که هیچی، من شنیده بودم یک حدیثی از پیغمبر شنیده بودم که شما نیکی کن و در آب بینداز و خدا خود عوض آن را خواهد داد. من یک سال است که هر روز یک قرص نان رو میگذارم و میرود. این اکنون مثلا ایشون هم به این رسیده است. گفت بله. هارون گفت که صدق رسول الله، رسول الله درست گفت که بله، اگر کسی نیکی کند حتی در دریا هم بیندازد او رو به او پاداش خواهند داد و پاداش بسیار عظیمی به او میدهد، او رو رئیس صنف خود میکند و خیلی کارهای دیگر. این یک اصل است، یک اصل معمول است که انسان اگر به دیگری کمک کند نهایتاً از در همین جهان بازخوردش رو خواهد داشت. شما دیده اید که یک جایی که شخصی شما شخصی را نمیشناختید به او کمک کرده اید و در جایی شخص دیگری که شما او را نمیشناختید او به شما کمک کرده است. حتما برای همه این اتفاق افتاده است. جایی کاری کرده اید که کس دیگری این کار رو برای شما انجام نمیداده است، شما برای کس دیگری انجام داده اید، متقابلا مشابه همان لطف رو در جای دیگری کسی برای شما کرده است. این قانون مکافات جهان است، این قانون مندی است که خداوند قرار داده. منتها چون پیچیده است درک آن و دریافت آن برای انسان‌ها اندکی مشکل شده است. همین قانونمندی هاست. یعنی شما وقتی که یک مولانا میگوید
وقتی که شما فعل شما مانند صوتی است که به کوه برخورد میکند و دوباره به سمت شما برمیگردد. شما وقتی در برابر کوه هستید، وقتی هایی میگویید هایی میشنوید. شما اگر سخن نیک به کوه بگویید، همان سخن نیک رو خواهید گرفت. و اگر سخن زشتی به کوه بگویید، آن کوه همان سخن زشت رو به شما برخواهد گردند. و چنین نیست که کوه سخن رو عوض کند، زشت را زیبا کند یا زیبا رو زشت کند. چنین چیزی نیست. هر کاری که انسان انجام میدهد در این جهان، البته مشابه آن رو میبیند. این یک قانونمندی کلی است. این قانونمندی رو انبیا و اولیا آمدن و ما گوشزد کردند، ولی انسان ها غالبا گوش شنوا نداشتند. دلیلش این است که بسیار بدعی بوده است، دیر وقت بوده است. یعنی میگوید که بعد از اینکه 50 سال عمر کردی و مردی، آن وقت این رو خواهی دید. به خاطر همین کسی میگوید که کوتا 50 سال، فعلا تا جوان هستیم، تا کاری از دستمون برمی آید کارامون انجام بدیم، حالا بعدا مثلا توبه میکنیم، بعدا چه و چه خواهیم کرد. مشکل اینجاست که معمولا چون انسان ها حافظه کوتاه مدت دارن، اگر بلا فاصله این تشویق ها و تنبیه ها انجام می شد، همه می پذیرن. دانش آموزان درس می خوانن، چون که تشویق و تنبیهشان آنن هست، پایان سلس، پایان ترم، این انجام می شود. ولی همین دانشجویان ما که می خوانن، می بینید اصلا تا زمان امتحانات لای کتاب رو باز نمی کند. هی بهشون میگی بخوان، نمی خوانن. چرا؟ چون هنوز دور است، هنوز آن سابقه و سائقه ای که هست هنوز دور است. ولی وقتی که شب امتحان می شود، تا صبح مجبور است که نخوابد و بشیند و بخواند. چرا؟ چون دیگر نزدیک است، اون قصه نزدیک است. چون ما نمی دانیم کی خواهیم مرد، چون نمی دانیم که کی از این دنیا خواهیم رفت، بنابراین یک چیز مجهولی در ذهن ما وجود دارد. و هر کاری که می کنیم می گوییم خب حالا فرصت زیاد است، در آینده چنین و چنان خواهیم کرد. از این جهت است که انسان معمولا بطیع است. انسان معمولا نسبت به مسائل دیریاب است، دیرپندار است، دیرفهم است. و وقتی به سرش می آید که آن وقت مترجم شد. کسی عصبانی شده است، می خواهد کار بدی انجام دهد، به او می گویی که این کار را نکن، این چنین است و چنین است. میگه من اینا حالیم نمیشه، من این کار انجام. بعد که انجام میدهد، 100 سال پشیمانی برایش بار میآورد، ولی هیچ فایده ای ندارد. این است که میگوید اصل ظهور بهشت و جریان انهار آن، اخلاق حمیده و صفات پسندیده توست. اصل بهشت همین است، خلق و خوی خوبی که داریم. هر صفتی به صورتی ظاهر شود که موجب لذت جاویدی گردد. هر صفتی که داریم به شکلی منتها تجسم پیدا می کند. عالم ملکوت در حقیقت عالم تجسد، جسدیت یافتن و جسمانیت یافتن است. منتها جسم لطیف است، عالم ملکوت دارای جسم لطیف است. و از آن جهت است حتی این بهشت و دوزخی که هست، بهشت و دوزخ لطیف است، نه بهشت و دوزخی که ما با این جسم ما نخواهیم بود. جسم لطیف ما در جنت خواهد بود، جسم لطیف ما در دوزخ خواهد بود. از این جهت تمامی این تعاملاتی که وجود دارد، قانونمندی هایی که وجود دارد، در اینجا خود رو باز خواهد ساخت. هر صفتی به صورتی ظاهر شود که موجب لذت جاویدی گردد. و حکیم الهی از این معنی خبر می‌دهد. حکیم الهی احتمالا منظورش حکیم صنایع غزنوی است. آنجا که می‌فرماید فعل تو تخم دوزخ است و بهشت، کار تو مانند یک تخم است. آن تخم ممکن است نتیجه است محصولش دوزخ باشد یا بهشت باشد، یا جهنم باشد یا بهشت. کاری که انجام می‌دهیم یعنی در حقیقت چه کار کردیم؟ آمدیم در کشتزار وجودمان، در کشتزار عمر خودمان این دانه رو کاشتیم. خب ما چه دانه ای بکاریم که چه به بار بیاورد؟ آیا کسی میتواند دانه گندم بکارد و از آن انگور
مثلا انتظار داشته باشد؟ آیا کسی میتواند دانه جو بکارد و از آن سیب انتظار داشته باشد؟ خب چون این چیزی ممکن نیست. هر کسی آن درود عاقبت کار که کشت، عاقبت کار هر کسی هر چه که کشته است، کاشته است، او همان را درو خواهد کرد. گندم از گندم بروید جوز جو، از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید جوز جو. خیلی مشهور است که گندم اگر بکاری، با اینکه با جو نزدیکی دارد، هیچ وقت جو در نخواهد آمد. از گندم گندم است، از جو جو، از خوبی خوبی و از بدی بدی. خواجه تا در نهاد خیش چکش. حال باید ببینیم که خواجه، این سرور، این آقا، این بزرگ، این خانم، در نهاد خود و در درون خود چه چیزی کشته است، چه چیزی میکارد. هر چی که بکارد همان را درو خواهد کرد. حضرت مولوی معنوی در این باب میفرماید: چون سجودی یا رکوعی مرد کشت، شد در عالم، شد در آن عالم سجود او بهشت. میفرماید وقتی که یک مرد، مرد یعنی مرد، انسان، نه منظور مرد به معنای کلی نیست، انسان، وقتی که انسان یک سجده کاشت یا یک رکوع رو کاشت، خیلی زیباست. آیا می شود سجده را کاشت؟ بله می شود. آیا رکوع را می شود کاشت؟ بله می شود. آن رو افرادی می دانند که بصیرت یافته باشند، وگرنه انسان های عادی که نمی توانند اینها رو درک بکنند. سجده رو چگونه می کاریم؟ یعنی من وقتی که سجده ای از درون جان و از عمق وجود به حضرت منان می کنم، در آن صورت چه نتیجه ای می گیرم؟ آن سجده رو خداوند نگه می دارد. یعنی این شخص یاغی و باقی نیست، علیه خدا قیام نکرده است. این که این سجده رو کرد، نتیجهش چه خواهد بود؟ نتیجهش آن است که در آن جهان یک انسانهایی خواهند بود، فرشتگانی خواهند بود که به او سجده خواهند کرد. یا رکوع، رکوعی که می کند، یعنی من شکسته هستم، من کمرم را می شکنم، دوتا می کنم خود رو، تا اینکه در برابر تو بگویم که من متکبر نیستم و در برابر تو خضوع می کنم و خشوع می کنم. خب این شخصی که سجده کرد یا رکوع کرد، شد در آن عالم سجود او بهشت. در عالم دیگر این سجده و این رکوع نتیجهش بهشت است. گفتن که اگر سجده کنی و رکوع کنی، نتیجهش بهشت است و این بسیار امر روشنی است. چون ز دستت رست ایثار و زکات، گشت این دستان طرف نخل و نبات. خب مثال زیبایی میزن، میگه این دستی که شبیه دست ما، شبیه درخت دیگه، این پایشه و برگها و شاخه هایش هم چنین. میگه اگر دستت، از دست تو رست، از دست تو ایثار و زکات و به دیگران نیکی کردن رویید، این رویش موجب رویش دیگری در آن جهان دیگر خواهد شد. این دستان طرف نخل و نبات می شود. آنجا این دستی که دارید تبدیل به نخل می شود، تبدیل به نبات می شود. یعنی این کار نیکی که در اینجا کردی، در آنجا درخت های بهشتی است که به آن وعده شده است. آب صبرت آب جوی خود شد. میگه این آبهایی که در بهشت است از کجاست؟ این آب صبر توست. تو خشمگین شدی، ناگهان آب صبر بر آتش خشم خود ریختی، صبوری پیشه کردی، خوبی پیشه کردی، در برابر دیگران به نیکی رفتار کردی. آب صبرت آب جوی خلد شد. جوی شیر خلد مهر توست و بد. میگه این که در جوی شیری که گفتیم انهار و ملبن لم یتغیر طعمه، که جلسه قبل راجبان سخن گفتیم، اینی که جوی های فرمود که چهار جوی هست، جوی آب است و جوی شراب است و جوی شیر و جوی عسل مصفا، این چهار جو میگوید اینها چیست؟ اینها رو خدا به وجود نیاورده، این نتیجه اعمال توست. خداوند این رو قرار داده است، این حالت رو قرار داده است که اگر شما اینجا به
به کام کسی شیرینی بریزی در آنجا برای تو جوی جاویدان عسل برای تو خواهد بود. اینجا دهان یک نفر رو اینجا شیرین کنی، آن شیرینی رو ابدی خواهد کرد خداوند، ازلی خواهد کرد، تا جایی که می شود به تو شیرینی خواهد داد. و این هم از لطف خداوند است، این هم از رحمانیت خداوند است. شما اینجا یک بار یک ساعت به کسی کمک میکنی، خداوند آنجا این یک ساعت رو تبدیل به هزاران هزار و میلیاردها سال میکند و هرچه که داده ای بیشتر از اون رو و چند برابر آن رو و هزاران برابر آن رو به شما خواهد داد. عالمی بود بسیار جلیل القدر، حضرت آیت الله ابوالقاسم مولانا، آنهایی که در تبریز بوده اند و میشناسند، خدا رحمتشان کند، بر گردن این شهر و فرهیختگان این شهر واقعا حق دارند. ایشان انسان بسیار معنوی بود. ایشان مشهور بود، میگفت که خداوند زیر منت باقی نمیماند. به ترکی میگفت که الله منت altında kalmaz. یعنی شما یه کاری برای خدا بکن، خداوند چون تواناست، توانمند است و میداند که چه میکند، هرگز زیر بار منت بندهش نخواهد ماند. شما یک بار یه کاری بکن، شما برای یک نفر یک کار نیکی انجام میدهی، او هم مترصد است که آن کار نیک شما رو به گونه ای جبران کند. همیشه در درون خود شرمنده است که من این کار نیکی که این شخص برای من کرد، این رو من جواب بدم. ممکن است خیلی وقتا نتواند اصلا جواب دهد، چون که امکاناتش رو نداشته باشد، امکان این رو که اون محبت رو جبران کند نداشته باشد. اما خداوند که چنین نیست، خداوند چنان میدهد که هیچ کس احساس منت گذاشتن بر او رو نداشته باشد. هیچ کس چنین نمیتواند ادعا کند که من در راه خدا این کار را کردم و خدا این رو به من نداد. هیچ منتی خدا نمیپذیرد. خداوند منت بنده خودش رو و منت مخلوق خودش رو نمیپذیرد. هر چه که به خدا دادی برای خدا دادی، لله بوده است، مطمئن باش که جوابت را خواهد داد. اگر هم سری ندهد، گذاشته است تا اینکه بیشتر بدهد. مانند کسی که شما به او قرضی داده اید، یه مثلا 10 میلیون به او قرض داده اید، زود بدهد همان 10 میلیون رو میدهد. اما اگر دیر کند، یه 2-3 سالی طول بکشد، اگر آدم منصف باشد میگوید که خب حالا این همه مانده است، من 15 میلیون مثلا به شما بدهم. شبیه این است. خداوند اگر هم به کسی سریعا نمیدهد و نتیجه نمیدهد، به خاطر این است که میخواهد بیشتر بدهد، از آن جهت این مسیر رو طولانی تر میکند. این است که هر چیزی که انسان انجام میدهد، همه این شیرها، این عسل‌ها، این خمرها و این شراب‌ها به خاطر آن است. میگوید جوی شیر خود مهر توست و ود، مهری که به خلق کردی. ود یعنی محبت، عشق، دوستی. دوستی که نسبت به خلق الله ورزیدی، عشقی که نسبت به مردم ورزیدی، خداوند این عشق رو به شکل جوی شیر در آنجا به تو خواهد داد. ذوق طاعت گشت جوی انگبین. انگبین چیست؟ جوی انگبین، جوی آن شهد و عسل که هست، این از کجا به وجود می آید؟ ذوق طاعت، اطاعتی که خدا رو کردی، آن ذوقی که هنگام اطاعت حضرت حق بر تو وارد شد، اون همان تبدیل می شود به شهد و شکر و عسل. مستی و شوق تو جوی خمر بین. وقتی مست وجه الله شدی، وقتی که شوق لقاء الله داشتی، آن شور و شوق و آن سرمستی و مستی که در تو به وجود آمد، در این جهان اگر به وجود آمد، وقتی سخن ولی خدا مانند مولانا را شنیدیم و سرمستی به ما رخ داد، این سرمستی نتیجه چه خواهد بود؟ آن جوی شرابی خواهد بود که در آنجا روان است. این سبب ها چون به فرمان تو بود، چارجو هم مر تو را فرمان نمود. خیلی عالی بحث رو بیان می کند. می فرماید که این سبب ها چون به فرمان تو بود، تو فرمان دادی به دلت که بر آتش خشم خود آب بریز، این تبدیل شد به جوی آب. وقتی که ذوق اطاعت داشتی، تبدیل شد به جوی عسل.
وقتی که آمدی مستی و شور و شوق داشتی، تبدیل شد به جوی خمر. وقتی که مهر ورزیدی به دیگران، دیگران را عاشقان دوست داشتی، آن تبدیل به جوی شیر شد. خب میگوید این سبب ها چون به فرمان تو بود. اینها به خاطر چه بود؟ این کارهایی که کارهای خوبی که تو انجام دادی به فرمان تو بود، تو با اراده خود و با اختیار خود این کارهای خوب را انجام دادی. وقتی تو اینجا فرمان دادی، نتیجتاً چهار تا جویی هم که در بهشت روان است، مر تو را فرمان نمود، او هم از تو فرمان بری می کند. خیلی نکته مهمی است. یک نکته ای رو اینجا عرض بکنم که بعضاً سوال پیش می آید، آن هم این است که آیا انسان‌ها می‌توانند این کارهای خارق العاده را انجام بدهند یا نمی‌توانند؟ آیا انسان‌ها می‌توانند کارهایی که خارق عادت است و خرق عادت می‌کند، عادت‌ها رو می‌شکافد و خلاف آمد عادت است، آیا انسان‌ها می‌توانند چنین کارهایی را انجام دهند یا نمی‌توانند انجام دهند؟ مثلا شخصی دارد از بالا می‌افتد و کسی، انسان‌های عادی که نمی‌توانند چون این کار رو بکنن، وقتی که می‌خواهد بیفتد بگوید خدایا اون رو نگه دار و او در میان زمین آسمان معلق شود، آیا چون این کاری ممکن است یا ممکن نیست؟ ما در تبریز خودمان داشته ایم، این قبر حمال هم که مشهور است، حمالی بود، پیرمردی بود، میگویند 70-75 ساله بوده است، از میدانگاه، از جایی که همین اکنون آنجا مقبره او هست، از میدانگاه و از آن امامزاده می رفته است و بچه ها رفته بودن بالای آن امامزاده که بلند بود، در آنجا بازی می کردن. این وقتی که داره میره و یه بار بسیار سنگینی هم، حمال های قدیم یک چیزهایی به پشت خود می بستن و بارها رو بر روی اون حمل می کردن. این هم حمالی بوده است منتها انسان متقی و پاکی بوده است. بعد میبیند که یکی از بچه ها از اون بالای سقف در حال افتادن است، بچه پایش لیز میخورد و میخواهد بیفتد پایین. خب دور است، فاصله زیاده، میگه خدایا او رو نگه دار. در آنجا افرادی که عصرگاهی بوده و عصرگاه قدیم ها، پیران و جوانان جمع می‌شدند در میدانگاه‌های شهر و در آنجا مثلا مخالطه می‌کردند، چیزی می‌خریدند، بازاری بوده و همه هم شاهد بودند. افراد زیادی در آنجا بالای چند صد نفر شاهد بودند این قصه رو. این می‌آید، اون بچه معلق می‌ماند در هوا و این هم اون باربونه خودش رو به سختی با پیرمردی است می‌گذارد زمین و آرام آرام حرکت می‌کند و او رو در بین زمین و هوا میگیرد و پایین میگذارد. مردم که این رو میبینن میگن این مقدسه، میریزن و به قول معروف میخوان لباساشو پاره کنن، تبرک کنند و اینجور چیزها. خیلی سخن زیبایی دارد که گفتن آقا تو چطور کردی؟ چی شد؟ مگر ممکنه انسان بگوید و کسی حالا مثلا قانون جاذبه رو متوقف کند؟ مگر چون این چیزی ممکن است؟ مگر اتفاق میفتد؟ گفته که هول نکنید، خیلی اتفاقی نیفتاده، کاری نشده است. گفتن چطور کاری نشده؟ این کار خیلی مهم رو شما انجام دادید. میگه ببینید 70 سال است من به حرف او گوش میکنم، 70 سال است من دارم به حرف او گوش میکنم، یه بارم او به حرف من گوش کرده. این که چیز مهمی نیست، 70 ساله دارم اطاعتش میکنم، عبادتش میکنم، به حرفش گوش میکنم، هر چی گفته قبول کردم، یه بارم او به حرف من گوش کرده. این که خیلی چیز مهمی نیست و واقعا با همه بی سوادی که آن حمال داشته است حق قضیه رو بیان کرده است، این همه به حرفش گوش کرده. کسی بیاید ما برویم سراغ کسی، 10 بار به او یک حرفی رو خواهش کنیم و انجام دهد، یک بار او بیاید سراغ ما، ما اگر از دستمان بر بیاید کار او را راه نمی اندازیم، آیا انجام نمی دهیم برای او؟ مسلم است. چگونه ممکن است خداوندی که کسی به حرفش این همه وقت گوش کرده است به حرف بندی خودش گوش نکنه؟
یک بحث مهم دیگر هم هست که خداوند خود اراده فرموده است. این بحث اندکی دیگرگون است، حالا شاید یک عده این رو نتوانند بپذیرند، ولی مهم نیست، ما بیان میکنیم. این که خداوند هر قدر که انسانها به خداوند نزدیک شدند، خداوند از الوهیت خود به اینها واگذار میکند. هر چقدر که انسانها به خدا نزدیک شدند و خدایگونه شدند، خداوند الوهیت اندکی و قسمتی از الوهیت خود و اندکی از اختیارات خود رو به او میدهد. یعنی چه؟ یعنی این که وقتی که انسان تابع محض خداوند شد و وجودش در وجود خداوند ذوب شد، اگر خداوند شافی هست، شفا دهنده هست، به او میگوید دست بکش و این مریض رو من شفا خواهم داد. نمونه اش حضرت عیسی علیه السلام. وقتی که حضرت عیسی علیه السلام در وجود خداوند منحل شد و از خود هیچ استقلالی نشان نداد، خداوند که شافی فقط خداونده، فقط شفا دهنده فقط خداونده، غیر از خداوند چه کسی میتواند کسی دیگر رو شفا دهد؟ هیچ کس. اما خداوند اینجا تفویض میکند، برخی از امور خود رو تفویض میکند به انسانهای پاک، کسانی که در خداوند محو و فانی شده اند، به مقام فنا فی الله و بقا فی الله رسیده اند، به این انسانها از امر خود و حتی از امر کن فیکون خود، حتی از امر کن فیکون خود به اینها تفویض میکند، افاضه میفرماید. یعنی اینها به حدی میرسند که اگر اراده خداوند تعلق گرفت، اینها مریض رو شفا میدهند. اراده خداوند تعلق گرفت، بسیاری از کارهایی که فقط مختص خداست انجام میدهند. چرا؟ چون که اینها آمده اند و وجود خود را مستحیل در وجود حضرت حق متعال کردند. از این جهت است که دعاهایی که ما از بزرگان میخواهیم همان است. یعنی این خواسته هایی که ما از بزرگان ما میخواهیم همین است که میگوییم ای کاش ریایی نباشد. ولی انسان اغلب التماس دعاهایی که میشنود ممکن است جنبه ریایی داشته باشد، او رو به خودشون و خدایشان واگذار میکنیم. اما انسان این رو که دعایی از کسی به طلبت و حقیقتا صادق باشد، این دعا رو وقتی انجام میدهد البته نتیجهش رو خواهد دید و خداوند از امور خود به او افاضه کرده است. فیض وجودی خود رو و اموری که مختص خود اوست او رو رها کرده است. در قصه رد و شمس هست که مسلمانان رفتند و در یک قزوه بودند، خسته بودند. مشهور است این قصه که حضرت علی ناگهان بیدار شد و دید که آفتاب سر زده است و اینها نماز صبح نخواندند. گفت چه کنم؟ تا حال نماز من قضا نشده است. خداوند به او فرمود که خب من به تو این اختیار را میدهم، این همه در من فانی شده ای، چیست مگر این برآوردن خورشید و فرو رفتن خورشید؟ با یک انگشت اگر اشاره کنی این فرو خواهد رفت و شما نمازتان را خواهید خواند و بعد این بر طبق اساس آن همچنان بیرون خواهد آمد. اینها اگر از دیدگاه های عادی و فکر بشری خارج باشد و فکر عادی بشری نتواند اینها رو درک بکند، اما ما میدانیم و در اصول عرفانی به این توجه شده است که هر کس این اصل این است که هر کس مستحیل در وجود خداوند شود و وجود خود رو در وجود خداوند فانی کند، خدایی می شود، مانند قطره‌ای که وارد دریا شد. هر کاری که دریا می تواند انجام بدهد، این قطره هم انجام خواهد داد. همان بحث وحدت وجود است، نظریه وحدت وجود است. یعنی این که وقتی یک دریا، یک قطره چقدر می تواند، چه می تواند بکند؟ هیچ. اما وقتی این قطره وارد دریا شد و جزء دریا شد، همه کاری که یک دریا می تواند انجام دهد از عهده این قطره برخواهد آمد. این نکته بسیار لطیف و ظریفی است. به خاطر این است که وقتی وجودی مثل حضرت علی در دریای احدیت فانی شد، هر چه که آن دریای احدیت می تواند انجام دهد، این علی هم می تواند انجام دهد، هیچ فرق ندارد. علی نباشد کسی دیگر و کسان دیگر. و این همان اصل کلی است که اگر انسان اختیار خود رو
در اختیار خداوند قرار دهد، آن وقت است که خدا اختیار خود رو در اختیار انسان قرار خواهد داد. این همان رحمانیت، همان رحیمیت خداوند است. و اگر دیدیم و اگر شنیدیم که کسی ولی از اولیای الهی کار شگفتی کرده است، خیلی تعجب ندارد، خیلی عجیب نیست، چرا که این همان قانونمندی خداوند است. از قانونمندی های خداوند که در این جهان نهاده است، یکیش همین است که اگر شما اختیارت را به خدا بسپاری، خدا هم اختیارش را در تو خواهد سپرد. آن وقت خدایی خواهی شد، ملکوتی خواهی شد، هر چه خواهی میتوانی که انجام دهی. در مورد جناب شمس تبریزی هم نوشتند، ما با دوستان در قونیه بودیم، یک دستی بود که 5 تن آل عبا رویش نوشته شده بود و رویش نوشته بود که لا حول ولا قوت الا بالله. دوستان از من، سالیان پیش بود، دوستان از من پرسیدن این چیست، و آنجا نوشته بود که این متعلق به جناب شمس تبریزی است، در موزه قونیه، در موزه حضرت مولانا. دوستان گفتن مگر این ممکنه؟ گفتم بله. گفتن این چیه لا حول ولا قوت الا بالله نوشته است؟ من در جاهایی خوانده بودم که وقتی که شمس میخواسته کارهای انجام بدهد، این رو در دست میگرفته است و با آن دستور صادر میکرده، فرمانهای تکوینی صادر میکرده است. چرا رویش هم نوشته به مدد این 5 تن، 5 تن اهل کسا، 5 تن آل عبا، و به مدد این سخن که لا حول ولا قوت الا بالله، سخن میگوید هیچ حول و قوه نیست مگر برای خداوند. بزرگان ما از جمله جناب شمس تبریزی چنین میداشتند که با این بیرق و با این شرایط میتوانستند در خیلی از امور دخالت کنند، چون که همه قوت و حول مال خداوند است، همه چیز مال خداوند است. آیا خداوند حق ندارد قدرت خود را به کسی احاله کند؟ خب خداوند که قادر است، خداوند که میتواند همه کارها را انجام بدهد. چون این نیست که ما به خدا بگوییم خدا نمیتواند این کار را انجام بدهد، خدا باید چنین کند. من یکی از اعتراضات عمیقی که به متکلمین من و به فلاسفه اسلامی میگیرم این است که اینها میآیند برای خداوند تعیین تکلیف میکنند، میگن خدا باید عادل باشد. این باید رو چه کسی تعیین میکند؟ چه کسی معین میکند؟ شما حق ندارید برای خدا باید تعیین کنید. خداوند باید چنین کند، بایدی وجود ندارد. خداوند هر چه میخواهد میکند و هیچ بایدی برای خداوند وجود ندارد. همه بایدها از آنجا نشأت میگیرد، همه بایدها از جانب خداوند است. من که هستم که بگویم خدا باید به من مثلا کمک کند؟ چرا باید کمک کند؟ خدا باید به من مثلا این رحمت رو بکند. وقتی که من فقیر کاملم و او غنی مطلق است، من چه میتوانم بگویم؟ من الان میتوانم در این جای به یه نفر آدم که خیلی پولدار است بگویم که آقای فلان شما باید اینها رو به من بدهی. همه مسخره میکنن که این چه بایدی است، این چه چیزی است، این باید در برابر چه به وجود آمده است؟ هیچ وجهی ندارد. این که ما برای خداوند یک مسائل رو مطرح کنیم نیست، ولی خب خود خداوند برای خودش باید تعیین کرده است. این رو هم اشاره بکنم، خود خداوند برای خود یک بایدهایی تعیین کرده است. او میتواند، تنها کسی که میتواند برای خدا باید نباید تعیین کند همان خود خداست که فرمود کتب علی نفسه رحمه، فرمود که نوشت بر خیشتن رحمت رو نوشت. خداوند بر خیشتن رحمت رو واجب کرد، گفت باید خداوند رحمت داشته باشد. این رو بله، چون خود خداوند میتواند این باید رو بگوید، ولی من که هستم بشر ناقص العقل، ناقص الخلقه، چیست که بیاید و برای خدا باید و شاید و نباید تعریف کند و تعیین کند؟ خداوند میتواند برای خود باید تعیین کند و فرمود که کتب، نوشت، حتمی کرد، علی نفسه رحمه و قضا الله تعبدوا الا ایاه، و قضاوت کرد و پایان داد و حتمی کرد. همه این کارها رو، بله، این بایدها و نبایدها رو خداوند میتواند برای ما بیان کند.
این سبب ها چون به فرمان تو بود. بحثم بیشتر روی این کلمه سبب بود. سبب مسبب که میدانید همان بحث علت و معلول است و با آن در جریان هستید. این سبب ها چون به فرمان تو بود، چارجو هم مر تو را فرمان نمود. وقتی که تو فرمان های نیک به نفست دادی، در آن صورت خداوند به تو اجازه میدهد که فرمان های دیگری به کل کائنات بدهی، فرمان های دیگری به کل جهان ابلاغ کنی. چون خداگونه شده ای، خدایی شده ای، به حدی از عشق و عرفان و به حدی از درجه فنا و بقا رسیده ای که هرچه تو بگویی خواست خداوند است و این هیچ ایرادی ندارد. خب یک نکته کوچکی همینجا بکنم. کسی رو فرض بفرمایید که فناف الله شده، بقاب الله شده و هرچه که خدا گفته در او ایجاد شده است. آیا ما میتوانیم که خودمان به آن درجه نرسیده ایم از او چیزی بخواهیم؟ آیا من میتوانم مثلا از حضرت علی علیه السلام، از مثلا امام رضا چیزی بخواهم و از خدا نخواهم؟ یک مسئله اخیراً مطرح شده که من اسمش رو گذاشتم وهابیون شیعه، از شیعیان ما آمده اند و اعتقادات وهابیت پیدا کردن، بحث توسل و تشفی و شفاعت رو نقد میکنن. خب بحث این است که اگر کسی آمد و قطره‌ای آمد و به دریا پیوست، آیا من میتوانم به نام آن قطره دریا رو صدا کنم یا نمیتوانم؟ من میتوانم به نام قطره دریا رو صدا کنم؟ من میتوانم به نام از قطره چیزی بخواهم به نام قطره؟ میدانم که نهایتاً هرچه است، ولی دیگه این قطره جزء دریا شده است، دیگه انفصالی وجود ندارد، جدایی و بینونتی وجود ندارد. هرچه هست این قطره همان دریاست و دریا هم همان قطره است. قطره تا زمانی که در بیرون است هنوز به دریا متصل نشده است. به او بگوییم اسمت چیست، میگوید قطره هستم، مثلا قطره مثلا شماره 1500 هستم مثلا. وقتی که این قطره این 1500 متصل شد به دریا، چندم است دیگر؟ هیچ، نه 1500 است، نه 2000 است، نه 2 هست، هیچ چیز نیست، خود دریا هست. بحث وحدت وجود این است، یعنی اینکه وقتی که همه وجودات و همه کائنات و کان ما یکون، همه اینها وارد آن حیطه الوهیت شدن، دیگر بینونتی، جدایی وجود ندارد، تفرقه‌ای وجود ندارد. شما اگر از حضرت علی بخواهید گویا از خدا خواسته اید، اگر از امام رضا بخواهید از خدا خواستید، اصلا از مادرتان بخواهید چه اشکالی دارد؟ اصلا به مادرتان بگویید مادرم بخواه از خدا که این کار را به من بدهد. اگر نشد تأثیرش خیلی بیشتر از به قول معروف خیلی از دعاهای دیگر است. از پدرتان بخواهید، به پدرتان بگویید که این را میخواهم. او یعنی حتی پدر و مادر ما که حتی معصوم هم نیستن، حتی به قول معروف درجاتشون ممکن است فاصله بسیار زیادی داشته باشد، هیچ اشکالی ندارد. اگر چنین نیست، شما چرا به طبیب مراجعه می‌فرمایید و به طبیب می‌گویید که ای طبیب محترم، مثلا من این درد رو دارم، این رو مثلا درمان کن؟ چرا می‌گویید؟ خب برید به خدا بگید. مگر شافی خدا نیست؟ چرا به طبیب مراجعه می‌کنید؟ شما مشرک شدید در این شکل؟ شما مشرکید وقتی که به طبیب مراجعه میکنید؟ این چه سخنیست که بعضی میگوین؟ ماشین شما خراب میشود، به کجا میرد؟ میگید خدایا اینو درستش کن، خدایا اینو درستش کن. و چه میکنید؟ میرید پیش مکانیک، میگید به مکانیک میگید که آقای فلانی، که معلومم نیست اصلا، شاید هم خیلی مثلا آدم خوبی باشه یا خیلی آدم بدی باشه، اصلا ربطی نداره. میگید که به او مراجعه میکنید، به او توسل میکنید، از او شفاعت میخواهید برای درست کردن ماشینتون. وقتی لوله خانتان میترکد چه میکنید؟ میشینید بگید خدایا این لوله ما رو درست کن، این خلاصه ما خیلی محتاج هستیم. من اگر به دیگری مراجعه کنم من وقت مشرک خواهم شد. این چه سخن ابلهانه ایست که بعضی میگویند؟
چه شرکی؟ اینجا شرک وجود ندارد، اینجا دوگانگی وجود ندارد، اینجا وحدت در وحدت است، وحدت کامل است. این عالم وحدت در وحدت است، چون این نیست که ما بگوییم آن است و این است. اینها تعینات است، تعینات ظاهری است و در اساس اصلا هیچ تفاوتی ندارد. این که ما به دیگران توسل کنیم یعنی وسیله بجوییم، توسل یعنی وسیله جستن، و ما میرویم از کسی، از هر کسی وسیله میجوییم، میرویم به استاد توسل میکنیم، میگوییم من این را نمیدانم، این را به من بگو. خب بشین بگی خدایا این را به من بگو، اگر میتوانی که هیچ. یعنی این که این امر معمول است در کار جهان، این امر معمولی است. همه ما مجبور مراجعه هستیم و همه ما مراجعه میکنیم و هیچ کدام هم مطمئن باشید در آن زمان که مراجعه میکنید مشرک نیستید. من این اطمینان رو به شما میدهم، هیچ شرکی وجود ندارد. حال ما رفتیم مثلا از امام رضا یه چیزی خواستیم، آقا شما مشرک شدی، چرا از خود خدا نخواستی؟ این از عدم درک اصل موضوع، عدم درک عرفانی هست که داریم. اصلا از خواهر امام رضا بپرس، از شاگرد امام رضا بخوا، هیچ اشکالی نداره. چه اشکالی داره؟ این که عده‌ای آمده اند و این بنیادگرایی وهابی رو در جامعه ما میخواهند این رو به قول معروف زمین سازی بکنن. خب ما دیدیم این بنیادگرایی محصولاتش چه میشود، محصولش میشود داعش و کذا و کذا. از اینها بپرهیزیم و به اینها نسبت به اینها دقت کامل داشته باشیم که اینها یک امر معمول هست در عرفان اسلامی. این امر بسیار معمولی است. کسانی که با اسلام و با عرفان اسلامی و اصلا کلا با افکار اسلامی مخالفند، اینها ممکن است که این رو نپذیرند. در جاهای دیگه خواهند پذیرفت، در این قسمت شاید نپذیرند. من اعتذار میکنم از اینکه اندکی حاشیه رفتم، به خاطر اینکه موضوع به آنجا رسید که لازم بود اون مطلب بیان شود. هر طرف خواهی روانش میکنی، آن صفت چون بود چنانش میکنی. اینجا دیگر مولانا میگوید که هر طرف که میخواهی تو روانه میکنی. این جوی رو گفتن که از صفت های این جوی این است که این جوی داره میره، بگو که ای جوی برگرد بیا به سمت من. بلا فاصله در حالات بهشتیان گفته شده است که او راهش رو کج خواهد کرد و خواهد آمد. راجع به این که زنده هستن سخن گفتیم جلسه قبل که ما تصور میکنیم اجزای جهان زنده نیستن و حیات ندارن، در حالی که همه چیز حیات دارد. جمادات این جهان میفهمند و سمیع و بصیرند و درک میکنند، نباتات میفهمند و درک میکنند، حیوانات و انسانها و هر موجودی که در این جهان است درک میکند. و یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. چون او الملک القدوس العزیز الحکیم، ها اون سه تا صفتی که بعدش میاره نشان میده که چرا چون این است. چون ملک است، ملک مالک دیگه، هم مالک هم ملک در اختیارش هست و هم قدوس است، بسیار قدسی است، قدسیانی است و عزیز است، غلبه دارد و کارهایش هم حتما با حکمت است. این چهار تا نشان میده که چرا قبلش رو تعلیل میکند اون سخنان قبلی که در آیه وجود دارد. هر طرف خواهی روانش میکنی. مولانا اینجا معتقد است که بهشت و جهنم به اختیار خود انسان است و حق هم همین است، نه اینکه ما اختیاری از خود نداریم و اینجا بیاییم و خدا خود تعیین کنه که ما به بهشت برویم یا به جهنم برویم. نه، چون این نیست. مولانا مانند بسیاری از عرفای دیگر و بسیاری از متفتنان که به این مسائل عمیقا اندیشیده اند و با اشراق و مکاشفات به آنها رسیده اند، میفرماید که هر طرف خواهی روانش میکنی. یعنی همه به اون نعمتهای بهشتی به دست توست، هم به وجود آوردنش به دست توست، هم از بین رفتنش به دست توست، هم به وجود آوردن دوزخ به دست توست، هم سوزندن آن به دست خود توست. و خدا اینجا کاری نمی کند و محول کرده است به قانونمندی خود و قانون اولی که خود نهاده است. بنابراین هر کاری که انجام می شود مانند تمامی قوانین این جهانی، قوانین آن جهانی هم خود اصول خاص خود رو دارد و ممشای خود رو طی خواهد کرد.
همچنان که در این جهان اصول معین و قانونمندی های معینی وجود دارد و بر اساس این نظم عظیم منطقی در جهان ماده ما زندگی میکنیم، همچنان است این نظم در عالم متافیزیک، در عالم ماوراء الطبیعه، در عوالم دیگر. و البته این را هم به شما عرض بکنم که آن نسبت هایی که در این جهان است با نسبت هایی که در آن جهان است بسیار متفاوت است. آنجا بسیار دقیق‌تر و عمیق‌تر است نسبت به اینجا. اگر اینجا می‌بینید که کارهای خداوند اینقدر با دقت از حرکت یک الکترون به دور هسته خود چقدر با دقت و عظیم طراحی شده است، این رو مطمئن باشید اگر از قانونمندی‌های متافیزیک و قانونمندی‌های ماوراء الطبیعه اگر با خبر باشیم، خواهید دید که در آن عالم آن حرکت‌ها هزاران برابر دقیق تر است، هزاران برابر عمیق تر است. هر طرف خواهی روانش میکنی، آن صفت چون بود چنانش میکنی، آن صفتی که در تو بوده هر چه که بوده از همچنان انجام میدهی. آن صفت در امر تو بود این جهان، هم در امر توست آن جوها روان. شما در این جهان یک کاری میکنی، چه میکنی؟ میایی کمکی به یتیمی بینوایی انجام میدهی. اینجا به امر تو بوده است، آن پول، آن کمک امر تو را اجابت کرد و تو دادی، به دست کسی رساندی. خب تو صاحب امر شدی، صاحب امر الهی شدی. چرا؟ چه کسی معطیست؟ چه کسی میدهد به مستمندان؟ خداست که میدهد. وقتی که تو آمدی در این جهان از جانب خودت به آن مستمند دادی، چه کردی؟ کاری خدایی کردی. عنایت می‌فرمایید؟ دادن، کمک کردن به انسان‌ها کار خداست. وقتی شما آمدی به انسان دیگری کمک کردی، چه کردی؟ کاری خدایی کردی، یعنی پا در کفش خدا کردی. کاری که خدا قرار بود انجام دهد تو انجام دادی. خب یعنی چه؟ یعنی امر الهی رو در آن موضوع به دست گرفتی، آمر امر الهی شدی در این مسئله. این نکته فلسفی است، لطفاً عنایت کامل داشته باشید. یعنی این که من وقتی که کسی رو کمک کردم، یاری کردم، این کمک من میبایست توسط خدا انجام میشد، اما من انجام دادم. یعنی چه کردم؟ دخالت در امر الهی کردم و ورود در امر الهی کردم. خدا امر میداد، من امر دادم، من امر کردم. خدا فرمان میداد، من فرمان دادم. بنابراین من در آنجا صاحب فرمان شدم. خداوند در آن قسمت فرمان و دستور خود را به من افاضه می کند و می گوید خب حال که تو فرمان دادی ادامه فرمان را هم بده، چون این امر رو به دست تو دادم. و او چه می کند؟ و او می گوید که آن جوی رو می خواهم، آن را می خواهم و این را می خواهم. تعلیم به دست کیست؟ علامه و هو علام است دیگه. خداوند است که بسیار دانا هست و بسیار تعلیم دهنده هست. خب این خداوندی که حال این سخن هم شد که علام الغیوب، یک عده نکته ای رو عرض بکنم. یک عده آمدن گفتن که فقط خدا غیب را میداند. اینها گویا قرآن رو نخوانده اند. این چه سخنی است که دی؟ خدا میفرماید علام الغیوب. علام یعنی چه؟ مفسرین محترم ما و مترجمین محترم ما میگویند بسیار داننده غیب ها. چنین است. اما علام یعنی چه؟ علام یعنی بسیار تعلیم دهنده، نه بسیار داننده. علیم یعنی بسیار داننده. علام فاعلی است، یعنی بسیار یاد دهنده، بسیار علم دهنده. علام الغیوب معنیش این نیست که خدا به غیب ها آشناست، اون که بدیهی است. الذین یؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة، آنها که ایمان می آورند به غیب، باید به غیب ایمان آورد. منتها عده‌ای می گویند که این ایمان به غیب که هست یعنی ایمان به غیب الهی. نه، ایمان به غیب انسان هم باید بیاورد. چه کسی میگوید غیر از خدا غیب را نمیداند؟ اینها قرآن نخوانده‌اند، اینها به معارف حقه محمدی واقف نیستند.
علام الغیوب، علام یعنی بسیار بسیار آموزنده، علام الغیوب یعنی بسیار آموزنده غیب ها است. خدا به چه به خودش می آموزد؟ طبیعی است که خداوند می آموزد به چه کسی؟ به خود انسان ها، به کسانی که صاحبان علم هستند و صاحبان اسماء الهی هستند. Tapıldı, getdilər. Bəs. خب خوب شد این به قول معروف. بله میخواستیم حرفای دیگه ای بزنیم. این تشریف فرمایی جناب استاندار فرهیخته برای ما نعمتی شد. خب آن صفت در امر تو بود این جهان، هم در امر توست آن جوها روان. میگه در این جهان امر از آن تو بود، در جهان دیگر، در جهان آخرت هم آن جویها روان خواهد بود. چون به امر توست اینجا این صفات، پس در امر توست آنجا وان جزا. وقتی این صفات در اینجا به امر تو هست، حتما صفات دیگر و نتایج این صفات تو هم در امر تو هست و جزای تو و پاداش تو هم باز در امر تو هست. فکر نکنیم که خداوند می آید و به زور کسی رو این ورانور می کشاند. نه، چون این نیست. انسان ها خود بهشت خود رو تعیین می کنند، انسان ها خود دوزخ خود رو تعیین می کنند و با اختیار خود و با خواست قلبی و درونی خود به سمت مسائل پیش می روند و جزای انسان هم مربوط به آن است. یک حدیث و روایت جالبی داریم که روایت‌های متعددی است که مضمون آن این است که خداوند وقتی که این مجرمان رو آورد و مجرمان رو در محشر باهاشون روبرو شد، به اینها میگوید خب ای بندگان من به شما گفته بودم این قانونمندی‌های من رو رعایت کنید، شما رعایت نکردید، حالا اعتراضی دارید یا نه؟ شما قرار است به دوزخ تشریف ببرید، آیا اعتراضی دارید یا نه؟ در قرآن هم نمونه ای از این هست، از این مکالمه‌ای که بین خداوند و مجرمان وجود دارد. خیلی بحث زیبایی است. بعد خود اینها میگویند که نه خدایا، شما به ما گفته بودی. مثل کسی که مثلا خودش رو از بلندی پایین انداخته، بعد نمرده، میگیم آقا گناهکار کی بوده؟ میگه آقا گناهکار خودم بودم دیگه، من بایستی خودم قانونمندی جاذبه رو درک میکردم و خودم رو از این بلندی پرتاب نمیکردم، خودم رو پایین نمینداختم. خب طبیعه دیگه، وقتی که این شبهات و این چیزهای هوا و هوس از جلوی ذهن انسان کنار رفت، انسان واقع بین خواهد شد، واقعیت‌ها رو خواهد پذیرفت. یک کسی تنبلی کرده، مثلا درسش را نخوانده است، مردود شده است، بعد به او میگن خب خودمانی، انصاف بده، چه بوده، تقصیر چه کسی بوده؟ اگر اون هوا و هوس کنار بره خواهد گفت که تقصیر خود من بوده، بله من آنچنان که باید درس نخوندم، من آنچنان که باید تلاش نکردم. یکی فقیر است، میگن چرا فقیری؟ میگه من آنچنان که میبایست تلاش نکردم، این تقصیر خودم هست. این اذعان رو در قیامت هم خواهند کرد انسان ها خواهند. خدا خواهد گفت که آیا در حق شما من ستمی کردم؟ میگن نه هاشا و کلا، خداوند تو در حق ما بزرگی کردی، مهر کردی، محبت کردی. آیا به شما تذکر ندادم که دنبال چنین کاری نروید؟ نه خدا، به خدا، به خدایی خودت که چنین کردی و
ما رو ترساندی، ما رو بیم دادی، گفتی این کار رو نکن چون نتیجهش بده. فقط ما بودیم. پس آخرش میگه که خب حالا که دیگه مشکلی نیست بروید، این هم جهنمی است که شما چیکار کردید؟ خودتون ساختید، من نساختم، خودتون ساختید، خودتون با کارهای بدی که کردید در این جهان دوزختون رو خودتون ساختید. هر نسبتی که بود آنجا امر دادید، امر کردید به زبانتان دل کسی رو بشکند، دلش رو آتش بزند. حالا این امر به دست همان است، این امر تبدیل شده، الان میخواهد شما به دل کسی آتش زدید، هر وقت به یاد شما افتاد دلش آتش گرفت، حال برو و این آتش واقعی رو بچش ببین که چه میشود. خب اینها رو بیان کردم. بعد که اینها رو بیان میکند و اینها، این بندگان، مولانا هم در ابیات این رو فرموده است و خیلی زیبا فرموده است، میگوید که اینها میرن ولی هی بدون برمیگردن به سمت خداوند، هی میرن به سمت دوزخ ولی بازم دلشون گواهی نمیده، برمیگردن به سمت چهره هایشان رو برمیگردانن. مولانا در مثنوی این رو خیلی زیبا بیان کرده، عالمانه و شاعرانه بسیار جذاب و زیبا بیان کرده، میگوید که اینا هر وقت که برمیگردن خدا میگه خب حالا دیگه حرفی دارید؟ اینا میگن نه دیگه عدالت کامل بوده دیگه، ما دیگه هیچ کاری ندارم. باز سرش رو میندازن پایین، یه چند قدم که رفتن دوباره میستن، دوباره به سمت خدا برمیگردن، دوباره چندین بار این اتفاق میافتد، چندین بار این برگشتن شد. آخرش خدا میگه که چتونه؟ خب برید دیگه، مگه خودتون اذعان نمیکنید؟ مگه خودتون نمیگید بله حق است، حقا حقا، همه چیزی که بوده حق بوده؟ و تو اینها برمیگردن میگوین بله همه این کاری که بوده حق ما بوده، هیچ اعتراضی هم نداریم، اما ما چشم به لطف و رحمت و عطای تو داریم، چشم به بخشش تو داریم. و مولانا جا میگوید که همانجاست که دریای رحمت الهی به جوش میآید و میگوید حال که شما فهمیدید که چیست، برگردید به سوی بهشت من، به سوی بهشت من بیایید که همه شما رو از آن آتش رهاندم. چرا؟ آن قانونمندی دست خود خدا هست و خدا میتواند هر قانونی رو که نهاد است بردارد و دوباره به هر حالتی که میخواهد در بیاورد. آنجا میگوید دریای رحمت الهی به جوشش میافتد و میگوید ای بندگان گناهکار من، من همه شما را بخشیدم، برگردید به سوی عذاب. و عده‌ای از عرفا معتقدند که اصلاً آتش دوزخ نخواهد بود و آتش دوزخ بلافاصله نخواهد سوزاند و بلافاصله اطفا خواهد شد، که اکنون در اینجا مولانا اشاره می‌کند. آن درختان مر تو را فرمان برند، کان درختان از صفاتت باورند. آن درخت‌هایی که در بهشت هست، میوه هایی که دارند صفات تو هست. اگر به روی دیگران لبخند میزدی آنجا تبدیل به هلو و گلابی و اینها میشود، و اگر با دیگران با ترشرویی و بدی رفتار میکردی تبدیل به زقوم میشود و درخت زقوم میشود که باید از آن بخوری. همچنین احوال و احوال درکات دوزخ نیز صور افعال ناشایست و خصال نابایست خواهد بود. احوال و احوال، احوال اولی هول هست، باهای حوز است. هول یعنی سختی و عظمت و کار بسیار بزرگی که هست، میگیم هول کردیم همینه دیگه، یعنی اینکه این حالات بسیار سخت و خشنی که وجود دارد. احوال هم حالاته، درکات دوزخ. در مورد جنت درجه گفتند و در مورد دوزخ درکه گفتند. صور افعال ناشایست و خصال نابایست خواهد بود که بحث کردیم، افعالی که شایسته انسان نیست، کارهای زشتی که انسان کرده است، او در جهنم به شکل نمادین به شکلهای خاص دیگری تبدیل می شود. و خصال نابایست، خصلتهایی که انسان دارد و نباید داشته باشد. مثلا یک عده دارن خصلت مسخره کردن، خصلت رو میخوام
توضیح بده. خصلت مسخره کردن، اینها اصلا خصلتشون مسخره کردن دیگرانه، پوزخند زدن دیگران رو به قول معروف بر مثلا یک سخنی از دیگری گفتن و خندیدن، این صفت خیلی خیلی زشتی است که در اکثر انسان‌ها ما می‌بینیم، در اکثر افراد می‌بینیم که دیگران رو به سخره می‌گیرن، دیگران رو مسخره می‌کنن. تبدیل خصال اینها شده، تبدیل خصلت اینها شده است. اگر روزی یک چند ده نفر رو مسخره نکنند، روزشان به شام نمی‌رسد. این موجب شقاق، موجب کدورت، موجب بدخلاقی های بسیاری می شود. اصلا کارشان مسخره کردن است. یک کسی رو می بینم بیرون، ببین مثلا اینم اینه، اون رو ببین، این رو ببین، کارشان از اول تا آخر مسخره کردن. این تبدیل خصلت میشه و گفتن که کسی که چنین خصلتی رو خدای نکرده داشته باشه، او در جهان آخرت مورد مسخره واقع خواهد شد. مسخره کردن خیلی سخته. من بررسی میکردم، خیلی جالبه این رو خدمتتون عرض بکنم. البته شاید برای من جالبه، شاید برای شما جالب نباشه. من مسخره کنندگان پیغمبر رو بررسی میکردم، یعنی احوالات اینهایی که مسخره میکنند رو بررسی میکردم. تقریباً اسم 13 نفر رو که جزء مسخره کنندگان پیغمبر بودن پیدا کردم و بیوگرافی اینها رو در تاریخ آنچه که بوده است همش رو خیلی عمیق بررسی کردم و خواندم. نتیجه جالبی به دست آمد. این بود که پیغمبر دشمنان زیادی داشت و کسانی بودن که شمشیر کشیده بودن، به قصد کشتن پیغمبر آمده بودن، به قصد کشتن مسلمانان آمده بودن. همه اینها به نوعی هدایت شدند، همه اینها به نوعی به راه راست رسیدن، به راه راست هدایت شدند. جالب است از این 13 نفری که من بررسی کردم، حتی یک نفرشان، اینها کار دیگه‌ای نکرده بودند، شمشیر نکشیده بودند، کار بدی نکرده بودند، حتی در جنگ‌ها هم غالباً شرکت نکرده بودند، در جنگ‌ها علیه پیغمبر، اما فقط مسخره کرده بودند. یکی بود، آمده بود پیغمبر که داشت راه می‌رفت، پشت سرش راه می‌رفت و ایشون رو تقلید میکرد و کفار قریش میخندیدن. یکی میآمد سخن گفتن او رو مسخره میکرد، یکی میآمد مثلا نشستن او رو مسخره میکرد. این مسخرین و مسخره کنندگان پیامبر که حدود 13 نفر بودن، من اونی که به دست آوردم، هیچ کدام از این 13 نفر به راه راست هدایت نشدن و همشون به بدترین و فجیع‌ترین وضع بنا به قصه عالم مکافات به حالا به وضعهای ناهنجاری از دنیا رفتن. این نشان می‌دهد که این مسخره کردن بسیار امر زشتی است. ما اگر عادت هم کردیم و اگر جزء خصلت‌هایمان هم واقع شده است، ای کاش که از این حذر کنیم و ای کاش اگر اون لذت مسخره کردن دیگران وقتی در ذهن ما و در وجود ما شعله ور شد، خیلی لذت داره که یعنی مسخره میکنم، یعنی من از تو خیلی بالاترم، من خیلی میفهمم تو نمیفهمی، من خیلی عالی هستم و تو دانی هستی و من همه چیزم تو هیچ هستی، و به خاطر آن خصلت او رو مسخره کردن باعث میشود که انسان یک آتش مهیب و آتش عظیمی رو در اون دنیا برای خودش مهیا کنه. و وقتی که آن لذت به سراغ ما آمد که خب بسیار لذیذ است انسان دیگر رو مسخره کند و خود رو اثبات می کند، در حقیقت کسی را می کوبد و خود رو اثبات می کند، در آن صورت ای کاش به یاد آن عذابهای جانسوزی بیفتیم که عالم مکافات و عالم قانونمندی های الهی اون رو برای ما مقرر کرده است. چون ز دستت ظلم بر مظلوم رست، آن درختی گشت از او زقوم رست. خب میگه وقتی از دستت ظلم بر مظلوم ظلم کردی، آن موجب به وجود آمدن چه خواهد شد؟ آنجا کار نیک کردی، دستت تبدیل به نخل شد، اینجا کار بد کردی، دستت تبدیل به زقوم شد و خود باید از آن بخوری. درخت زقوم میگن چند خصلت داره، حالا گفتن یکی این که بسیار تلخ است، دوم این که بسیار سوزاننده است و
یکی این که در حقیقت از حلقو هم پایین نمی رود و در جاهایی هست که گفتن که آنچنان این میوه این آنچنان خشن است که مجبور می شود از گرسنگی این را بخورد ولی نمی تواند فرو دهد. و آبی که از حمیم از شراب من حمیمی که وجود دارد این رو می خورد، شراب آتشینی که هست می خورد تا اینکه این رو فرو دهد. و وقتی که آن را فرو داد تمامی امعا و احشای او در حقیقت می سوزد. این همان عالم مکافات، همان عالمی است که دل انسانها رو سوزانده ای باید دلت بسوزد. چون این نیست که اگر دل 100 نفر را سوزانده ای در آنجا به جای 100 نفر سوزش خواهید دید. و این تعبیر میبر و برگشت است و ربطی به قول رحمانیت الهی ندارد. این قانونمندی است، اگر انجام دادی بردی، اگر انجام ندادی محکوم شدی. آن درختی گشت از او زقوم رست، چون ز خشم آتش تو در دلها زدی. خشمگین شدی، وقتی خشمگین شدی چه شد؟ آتش در دلهای افراد زدی. یک کسی خشمگین می شود 10 نفر در خانواده، خدایی نکرده خدایی نکرده در خانواده یکی خشمگین می شود سر زن و بچهش، سر کسان دیگر داد می زند. اینها از آتشهای عظیم قیامت است، آتشهای بسیار بزرگی است. چرا داد می زنید؟ چرا عصبانی می شوید؟ یک عده گویا مثلا عصبانیت جزء مثلا وجود اینها شده است. این از بلاهت عصبان، انسان عصبانی انسان احمقی است. چرا؟ چون هم به خود لطمه میزند هم به دیگران لطمه میزند. این عصبانیت های بیهوده رو انسان باید رها کند. میگوید تو از خشم، وقتی که خشمگین شدی آتش زدی، در خانواده، در بیرون، همه جا. وقتی که خشمگین شدی حرفهای ناشایست خواهی زد. اول الغضب جنونون و آخره ندم. پیغمبر فرمود که اول غضب جنون است، دیوانگی است، و آخره ندم، آخرش هم پشیمانیه، آخرش هم پشیمان میشوی. ولی خب فایده ندارد. ببخشید من عصبانی شدم. نه نمیبخشیم، تو حسابت با کرام الکاتبین است. وقتی رفتی در آنجا زقوم رو چشیدی مایه نار جهنم آمدی. وقتی که خشمگین شدی این خشم تو آتش دوزخ است. خیلی مهم است خشمگین که شدیم در دنیای من، این آتش دوزخ است، هیچ برو برگردی هم ندارد. چون جنس خشم ما از جنس آتش است، از جنس نار دوزخ است. آتش است اینجا چو مردم سوز بود، آنچه از ویزاد مرد افروز بود. اینجایی که آتش بود، این خشم تو مردم رو سوزاند، دل مردم رو سوزاندی. چه چیزی از این خواهد زایید؟ مرد افروزی. او هم تو رو که مرد هستی تو رو خلاصه خواهد افروخت، تو رو آتش خواهد زد. منتها اینجا اگر یک ثانیه بوده است، آنجا میلیاردها سال خواهد شد. چون که اثراتی که در این عالم هست در آنجا تشدید می شود، بسیار مشدد می شود. همه از کار نیکی که کرده ای در آنجا چندین برابر می شود و کار بد هم همچنین. آتش تو قصد مردم می کند، نار که از بیزاد هم بر تو زنند. خب وقتی که تو قصد مردم میکنی، آتشی که داری مردم رو قصد میکنی با خشم و عصبانیت، با سخنان ناشایستت، نار که از بیزاد هم بر تو زنند. آن آتش که به وجود آمد، اون آتش میماند در این جهان تا اینکه روزی به خودت برسد و خودت رو آتش خواهد زد. مانند صدایی که می دهی کوه می دهد، آتش دادی آتش خواهی گرفت، بی برو برگرد. آن سخنهای چو ما رو کجدمت، ما رو کجدم گشت و می گردد دمت. خیلی زیباست. میگه سخنهایی گفتی مانند ما رو کجدم. عده‌ای هستن بوده اید در کنارشان، وقتی سخن می گویند مثل اینکه عقرب رو به جان انسان می اندازن، عقرب ها و مارها از زبانشان می ریزد. این بسیار امر زشتی است. افراد معمولا دقت نمی کنند به گفته‌هایشان. با هر گفته خود، با هر کنایه‌ای که می زنند به دیگران، با هر سخنی که می گویند، اینها دل مردم رو آتش می زنند. اینجا بسیار مهم است.
می‌فرماید که سخن‌های چون ما رو کج، سخن‌هایی که مانند ما رو کجدم بود، ما رو عقرب بوده. وقتی که من حرف بدی میزنم یعنی یک مار رو انداختم در آستین و در پوستین اون خلق بیچاره. مار و کجدم گشت و میگردد دومد. این دوم گشتن هم خیلی جالبه. عرب به گناه میگوید زنب، زنب، زنب یعنی گناه. به دوم هم میگوید زنب. چرا؟ چون چرا اصلا اسم زنب رو برای گناه گذاشته؟ دم چگونه است؟ آیا دم از حیوان جدا می شود؟ نه، دم همواره به دنبال این. ذنب گناهان ساده و عادی از آن جهت گفتند که به دم انسان می چسبد و او را رها نمی کند. ذنب یعنی مانند دم به وجود انسان بسته است. کار گناهی که انسان کرده است، گناهی که ما می کنیم، آن به بدن ما متصل می شود. اگر شما چشم اهورایی داشته باشید، اگر چشم واقعی بین داشته باشید، اگر چشم برزخی داشته باشید، آنجا خواهید فهمید، این دمها رو خواهید دید. من استادی داشتم که ترک کرده بود، چند ماه بود بیرون نمی رفت. گفتم استاد چرا نمی روی بیرون؟ گفت چی؟ انسانها رو می بینم، همه انسانها دم دارن و نمی خواهم که نظرشون در مهمانی های خانوادگی شرکت نمی کرد. این گفت وقتی میروم میبینم مثلا این عموی ما چه دمی دارد و این مثلا پسر عموی ما چه دمهایی دارد و فلان کس چگونه هست. خب نمیتوانم ببینم و نمیروم و خانه نشین شده بود بیچاره. و تا جایی که وقتی چشم برزخی یک نفر گشوده شد آرزو میکند که ای کاش نمیدید، ای کاش خیلی از این مسائل رو نمیدیده است و نمیگفته است. اینها وجود دارد. این زن به همان است، این گناهی است که میگوید که آن سخن‌های چما رو کجدمت، ما رو کجدم گشت و میگردد دمت. این دم تو خواهد شد، این ما رو کجدم به تو متصل خواهد بود. اولیا را داشتی در انتظار، انتظار رستخیزت گشت نار. تو اولیای الهی رو در انتظار کارهای خودت قرار دادی. اولیای الهی به تو چیزی گفتن، تو تعلل کردی، به دنبالش نرفتی، آن کار را انجام ندادی. آن تبدیل می شود به انتظاری که در روز قیامت خواهی کشید. وعده فردا و پس فردای تو انتظار هش آمد وای تو. میگه اینجا که به مردم میگوی فردا این کار رو خواهم کرد، پس فردا این کار رو خواهم کرد، این وقتها جمع می شود و کجا این وقتها خود رو نشان می دهد؟ هشت. روز در روز هشت آنجا میدن بیست. من میخواهم هر چه سریعتر بدانم. نتایج کنکور یک هفته بعد خواهد آمد. عده‌ای آمدن گفتن که وای چه میشود، ما التهاب داریم و اضطراب داریم. برای یک نتیجه کنکور که حالا تا حدودی هم معلومه که چگونه هست، میداند خودش که چگونه امتحان داده است، این همه هول و ولا و اضطراب است. حال شما حساب بفرمایید برای قیامت آنجا انتظار میکشد. چرا انسانها رو انتظار در انتظار گذاشتی؟ گفتی پنج ساعت مثلا پنج و نیم آمدی، گفتی شش ساعت نه آمدی. اشکال نداره، کار داشتم، فرصت نداشتم، امکانش نبود. خب همه اینها تبدیل به مردم رو در انتظار گذاشتی، وقت مردم رو تلف کردی، اینها تبدیل به انتظار روز قیامت خواهد. ببینید چه این که چیزی نیست، این که خیلی مهم نیست، اما آنقدر مهم است که باید اهمیت این طرف رو درک کنیم. خشم تو تخم سعیر و دوزخ است. سعیر آن آتشی که هرگز سستی پیدا نمی کند و هرگز افروزندگیش کم نمی شود و هرگز خاموش نمی شود. از انواع دوزخ است سعیر. خشم تو تخم سعیر و دوزخ است. هین بکش این دوزخت را کین فخ است. این دوزخ را بکش، اکنون کار خوب کن. آن دوزخ هایی که تا الان ایجاد کردی با کار خوبت میتوانی آنها را عصبانی شدی تا حالا، بعد از این حلیم باش، آب حلم بریز. آن آتش هایی که در اثر عصبانیت تو به وجود آمده بود آنها خاموش میشود و آن دوزخی که برای خود ساخته بودی از بین خواهد رفت. هم این چنین نیست که ثابت باشد، نه نیکی های ما ثابت است نه بدی های ما.
نیکی های ما ان السیئات ان الحسنات یذهبن السیئات، خداوند فرمود همان حسنات سیئات را از بین میبرد، همه آن کارهای نیکو کارهای بد انسان را از بین میبرد. اگر من کارهای بدی کردم با کارهای نیکوی خودم آن کارهای بد رو میتوانم از بین ببرم و کلن اهل بهشت باشن. کین فخ است، فخ یعنی دام، دامی که برای مرغان میگذارن و رویش دانه‌ای هم میچینن تا بیاین و در آن دام بیفتن. کشتن این نار نبود جز به نور، این نار جز به نور الهی کشته نمیشود. نور و کتف نار و نار نحن شکور، میگوید نور و کتف نارنا. این قصه دوزخ است. من وقتم هم رو به اتمام، سعی کنم که تمام کنم. از بر حضورتون که میگویند وقتی که خداوند این اولیای الهی رو بر آتش سیر داد و این اولیای الهی از همون پل صراط که هست، میگن از بالای آتش هست، به شکل نمادین از بالای آتش دوزخ هست و حرکت میکنند. انسان‌های مؤمن، اولیای الهی و مؤمنین حقیقی، نه مؤمنین زبانی و ظاهری، مؤمنین حقیقی وقتی از آنجا رد میشوند اندکی میایستند تا به حال جهنمیان گریه کنند و به حال جهنمیان سوگ داشته باشند. اون آتش میگوید نورکه اطفا نارنا، امزه بگذر. جهنم فریاد میکند که ای ولی الهی از ما بگذر، نور تو نار ما رو خاموش کرد. نورکه اطفا نارنا، نور تو آتش ما رو خاموش کرد. یکی از این که عرفا گفتن که دوزخ کسی رو نهایتاً در آخر نخواهد پذیرفت به خاطر اینکه رحمت الهی، یا من سبقت رحمته او علی غضبه، رحمت او بر غضب او پیشی گرفته است، و وقتی که همه برگشتن گفتن خدایا به لطف تو، به لطف عمیم تو ما توجه داریم، اینها قبول کردن و خدا اینها رو برگرداند از آتش. دومین دلیلی که میگوین آتش نخواهد بود، خواهد افسرد، این است که این مؤمنینی که رد میشوند، این هم در روایات هست که گفت که نور که اطفا نارنا، نور تو آتش ما رو اطفا کرد، خاموش کرد. وقتی که یک ولی الهی از اونجا عبور میکند، دیگر همه پلیدی ها و بدی ها، همه آتش ها تبدیل به صلح میشن. مانند همان که یک ولی الهی بر آتش فرستاده شد و کونی بردم و سلامن علی ابراهیم، بر حضرت ابراهیم برد و سلام شد و گلزار رو گلستان شد. همچنین است اگر اولیای الهی بر دوزخ الهی بگذرند، اگر حضرت علی و امام حسین و دیگر بزرگان از آتش دوزخ بگذرند، احتمال زیاد وجود دارد که اطفا نار او خاموش شود و دیگر چنین چیزی نباشد. گر تو بی نوری کنی حلمی به دست، آتش است زنده است و در خاکستر است. این تکلف باشد و روپوشین، نار را نکشد به غیر نور دین. تا نبینی نور دین ایمن مباش، کاتش پنهان شود یک روز فاش. میگه تا زمانی که نور دین را نبینی هرگز ایمن از همه آن آتش ها نباش و فکر نکن که خب من چه کار کردم، اگر من به بهشت نروم پس چه کسی به بهشت خواهد رفت. این فکر رو نکن تا زمانی که نور دین در درون تو نورانی شد، نور دین قلب تو رو فرا گرفت، آن وقت است که نور دین باعث خواهد شد که آتش روز قیامت اطفا شود، مطفی شود و از بین برود. و السلام علیکم و رحمت.